قصه دیگر که وقت خوله بنت ثعلبه صحابی زنی مشهور نزد پیامبر شکایت میکند که شوهرم مرا در پیران سالی زهار کرد که یک نماد طلاق بود. آیت نازل می شود که قد سمع الله قول التي تجادلك فی زوجها و تشتکی الی الله. الله شنید شکایت این زن را، الله شنید و این زن را نه الله مذمت کرد نه پیامبر الله. و پیامبر صلی الله علیه و سلم به خوله بعد از آمدن سوره مجادله راهنمایی میکنند که چی کار باید کند. یا اینکه حدیثی که در بخاری هست، حدیث حضرت عایشه که هند دختر عتبه همسر ابو سفیان بعد از مسلمان شدنش و پیامبر شکایت میکند از ابو سفیان که مردی بخیل است، اون نفقه که به من میکند نه به من میرسد و نه به فرزندش، من نپرسیده از او از کیسهش میگیرم. که پیامبر دیگر میگویند مقدار گیر که فقط به خوردنت کفایه کند یا به معروف باشد، از اون زیاد نگیر و راه نشان میدهند. از شوهر شکایت نکن، از الله بترس نمیگویند، یعنی شکایت او رو گوش میکنند. پس اینجا عزیزان شکایت وقت از ظلم است، شکایت وقت از کارهای هست که در حقیقت شما راهی حلش را میکابید. زنها میخواهند با این شکایت کردن راهی حلش را پیدا کنند. اگر شکایت به مقصدی پیدا کردن راهی حل باشد انشالله بکنست، فقط به شرط آنکه طریقه شکایت را بدانیم. یعنی مقصد از شکایت جنگ و جنجال نباشد. علل خصوص اگر به خود شوهر ما شکایت میکنیم از مشکل خودش یا از مشکل خانوادهش، اما شکایتی که فقط مقصد ناشکری هست، نارضایی هست، زندگی که تو داری دیگرها هم دارن، از شوهرت فقط از دستش همین چیز می آید، تو باز زیادتر می خواهی مثل همسری اول اسماعیل، اینجا این شکایت یک خیانت گویم هم می شود. یعنی شکایت از شکایت فرق می کند.